درود دوستان، گلم یاشار هستم. به چنل آرتیم یاش تریدر دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر من می‌بینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت سلامتی برخوردار باشید. و اگر احیانا دل مشغولی، نگرانی تو دلتون هست، از خدای مهربون میخوام که در کوتاه‌ترین زمان ممکن این دل مشغولی‌ها و ناراحتی‌ها رو از دلتون بیرون بکنید، چرا که شما شایسته آرامش تو قلب و روحتون هستید که جان دلتون بهش نیاز داره. خب دوستان، تو این بخش ما میخوایم خرید و فروش ارزها رو تو قسمت اثبات با هم دیگه یاد بگیریم. از این بالا قسمت ترید رو کلیک میکنیم. توی نرم افزارش هم همینجوری اون پایین قسمت ترید داره. اثبات رو انتخاب میکنیم، وارد صفحه خرید و فروش در واقع معاملات ما میشیم. ببینید این قسمت داره خود چارت رو نشون میده. این بالا داره نشون میده که ما چه جفت ارزی رو میخوایم خرید و فروش بکنیم. حالا مهم نیست دیگه هر ارز جفت ارزی که شما انتخاب کردید، یعنی حالا ما اینجا میخوایم BTC رو انتخاب بکنیم، یه مقدار BTC خرید و فروش با هم دیگه انجام بدیم. اینجا داره یه سری مشخصات قیمتی رو نشون میده، تو 24 ساعت چقدر قیمت پایین بوده، چقدر بالا بوده و یه سری مشخصات این بالا هست. اینجا هم داره نشون میده که به تریدینگ ویو وصله و دیتای تریدینگ ویو رو داریم میگیریم و خب این بخشیه که بخش عمق بازار هست و کلا این محیط خیلی شبیه تریدینگ ویو هستش. یه محیطی هست که برای تحلیل استفاده میشه و اینجا شما میتونید تایم فریم ها رو عوض بکنید. هر تایم فریمی که دلتون بخواد میتونید بذارید، تا یه سال هم تایم فریم اینجا شما میتونید ببینید، هی عوض بکنید و محیطی هست. این گوشه هم که ابزارهایی هست که مثل همون تریدینگ ویو دیگه. دوستانی که آموزش تریدینگ ویو رو دوست دارن بدونن، من آموزش کاملش رو براتون قرار دادم. ببینید دقیقاً مثل تریدینگ ویو هست. اینجا من لینکش رو تو قسمت توضیحات براتون قرار میدم. این پایین هم یه سری اوردرایی که باز و بسته کردیم و اینجا داره به ما نشون میده. اینجا هم که اوردر بوک هست، سفارش‌های خرید و فروش، بالا فروش، پایین خرید، و اینم که قیمت بازار رو داره اینجا نشون میده. اما قسمت اصلی که ما باش کار داریم این قسمت هست، صفحه‌ای است که ما می‌خوایم خرید و فروش انجام بدیم. ما اینجا سه نوع خرید و فروش داریم: لیمیت، مارکت، استاپ لیمیت. این لیمیت همون توی صرافی‌های ایرانی هم بود دیگه. قیمت فوری که میشه مارکت و قیمت لیمیت میشه همون قیمتی که ما میخوایم تعیین بکنیم که رو چه قیمتی بخریم. اینجا ما پرایس رو انتخاب میکنیم، یعنی ما میخوایم قیمتی که ما میخوایم بخریم و در واقع یه قیمتی رو مشخص میکنیم. حالا معمولا قیمت پایینتر از قیمت بازاره. اینجا هم قسمت امانت هست، مقداریو که ما میخوایم خرید بکنیم. هم میتونیم اینجا به صورت تایپی بذاریم، هم میتونیم اینجا از این ماژول استفاده بکنیم که چه مقدار میخوایم در واقع داشته باشیم. از این قسمت حتی میتونیم میزان USDT مون رو، حتی ممکنه مبلغ دلاری مد نظرمون باشه، دلار رو بزنیم و بای BTC رو بزنیم و این سفارش ما به صورت کانفرم میشه و سفارش ما میشینه. ببینید این قسمت داره نشون میده سفارش ما رو، تاریخی که باز بست کردیم و پیر ماست چه جفت ارزی هستش و نوع در واقع سفارش ما هستش و دایرکشن ماست، یعنی خرید یا فروش، پرایس هستش و مقدار و یه سری اطلاعاتی که اینجا داری شما میبینید دیگه. کل اطلاعاتی که در مورد اون سفارش هست ما اینجا داریم میبینیم. از این قسمت هم میتونید شما کنسل بکنید در واقع، چون ممکنه مقدار طول بکشه تا به اون قیمت برسه. چون ما میخوایم با هم دیگه مارکت رو هم با هم دیگه بررسی بکنیم. من اینو کنسل میکنم که بریم طریقه خرید مارکت رو هم با هم دیگه بررسی بکنیم. این مارکت دقیقاً همون خرید فوری توی صرافی ایرانیه. برای در واقع قسمت مارکت تفاوتی که با قسمت لیمیت داره، ببینید قسمت لیمیت ما اینجا قیمت مشخص می‌کردیم، همون تعیین قیمت بود. اما اینجا دیگه از قیمت متوسط بازار استفاده می‌کنه، قیمت بازار استفاده می‌کنه. فقط اینجا ما مقدار رو مشخص می‌کنیم. برای فرض مثال میگم 62% برای من در واقع سرمایه‌مو بخر، نهایتاً بای BTC رو میزنم و همونجوری که داریم می‌بینید سکسس زد، یعنی با موفقیت انجام شد. من بیت کوین رو حالا خریدم. حالا اگر بخوام این مقدار رو بفروشم، باز میتونم هم از لیمیت استفاده بکنم هم از مارکت استفاده بکنم، فرقی نمیکنه. برای قسمت لیمیت بازم باید یه قیمتی مشخص بکنم. خب معمولا برای فروش یه قیمت بالاتری باید وارد بکنیم نسبت به 65000. مثلا میذارم 66000. مقدار رو باید مشخص بکنم. بر فرض مثال اینجا من میخوام بذارم مثلا همه آن چیزی که من دارم و برای من به فروش میذاریم و مثلا فروش میکنیم. اما برای مارکت که نیاز به مشخص کردن قیمت نیست،
نیست و آنی برای شما میفروشه، فقط کافیه که قیمت مقدار رو مشخص بکنیم. قیمت دیگه لازم نیست. بر فرض مثال اینجا من همه رو میذارم روی آل، سل BTC رو میزنم و همینجور که دارید میبینید بازم سکسس داد و اون میزان مبلغی که گذاشته شدم همه رو بفروشه فروخت و همونجوری که الان دارید میبینید دوباره برای من اویلیبل شد اون مقدار. همونجوری که در این قسمت ببینید دوباره برای من آن چیزی که فروخته بودم و برگشت. حالت سوم اوردر گذاری استاپ لیمیت هستش. دوستان فرض کنید شما بر فرض مثال تو این چارت اینجوری در نظر گرفتید که اگر قیمت مثلا قیمت 67000 رو رد بکنه بازار صعودی میشه، میخوای یه مقدار ریسک خریدتون رو کم بکنید. من توی اکثر ارزهایی که معرفی میکنم همینجوری میگم اگر این رو مثلا نقطه 67000 دلار رد شد تو بازگشت قیمت میتونید خرید بکنید. اوکی، اینجا هم همینجوریه. شما میتونی این کار رو انجام بدی، یعنی تریگر پرایس بذاری مثلا 67000. یعنی موقعی که شما میخوای گرونتر بخری، اوکی گوش کنید، موقعی که میخواین گرونتر بخری از بای استاپ استفاده میکنی. میخوای گرونتر بخری یعنی قیمت از یک نقطه رد بشود، قیمت بره بالاتر، بعد بخواید بخرید. مثلا بر فرض مثال تریگر پرایس بذارید روی 67000 و پرایس هم مشخص بکنی، بگی مثلا توی مثلا 66 و مثلا 800 برای من بخر. اوکی، بعد مقدار رو مشخص میکنی، مثلا هم از این ماژوله میتونی استفاده بکنی، هم از این قسمت USDT میتونی استفاده بکنی. مثلا بگی مثلا من مثلا $1000 اینجا من میخوام بخرم، مثلا بر فرض مثال. اوکی، یا از این ماژوله میتونی استفاده بکنی یا از این مبلغ میتونی استفاده بکنی. خب به این صورت باید بای BTC رو میزنی، یک اوردر میاد این پایین میشینه و شما بهش گفتی که قیمت اگر از 67000 رد شد تو بازگشت قیمت تو 66000 و مثلا 800 یا 900 برای من خرید بکن. اوکی، این به این صورته. یعنی موقع حالتی است که شما میخواد یه محدود رد بشود، یک محدود رد بشود و بعداً بخوای خرید بکنی. تو حالت سل هم همینطور. شما مثلا بررسی کردی گفتی اگر قیمت 66000 رو مثلا رد بکنی دیگه نزولیه، من دیگه نمیخوام اینو در واقع نگه دارم، برای من دیگه اینو بفروشش. به خاطر همین دوباره تریگر پرایس میذاری، مثلا میذاری 66000 و پرایس هم میذاری که اگر 66 رد بشه تو بازگشت قیمت مثلا 66 و 2300 برای من بفروش، یا همین 66 و 400 بفروش. اینجا هم امانت رو میذاری. حالا هم میتونی اینجا تایپ بکنی، هم از این ماژوله استفاده بکنی، هم از اینجا تایپ بکنی. اصلا کل از نظر دلاری اینجا وارد کنی. اینجا از نظر مقدار BTC است. اینجا اگر دلاری مد نظرت باشه بگی مثلا $700 شو برای من مثلا بفروشش. دوباره سل BTC رو میزنی و این سفارش برای شما میشینه و هر وقتی اون در واقع شرطی که براش گذاشتی رو برای شما اجرا میکنه. هر وقتی از 66000 رد شد تو بازگشت قیمت میفروشه. اوکی، البته اگر بازگشت قیمتی وجود داشته باشه ها، یعنی اگر برگرده به این قیمت، اگر میخواید دقیقاً برگرده و یه مقدار ریسکتون رو کمتر بکنید، میتونید اگه 66 مثلا رد بشه 66 رو مثلا 50 برای من بفروش، قیمت پایینتر از اون قرار بدید. اوکی، چون ممکنه قیمت بالاتر قرار بدید قیمت بر نگرده اون محدود، مگر اینکه شما مطمئن باشید قیمت بر میگرده. اگه بر نمیگرده به محض اینکه رد میکنه یه مقدار پایینتر بفروشه. اوکی، یه مقدار پایینتر. البته من بازم بیشتر قرار دادم، باید بذارم مثلا 65 و مثلا 950 برای من مثلا بفروشه. اوکی، تو حالت بای هم همینطور. وقتی شما مثلا میخوای گفتیم که 67000 رد بشه، ممکنه قیمت دیگه بر نگرده همینجوری بره، اون موقع اوردر شما فعال نمیشه اگه قیمت پایینتر از این مبلغ بذارید، مگر اینکه میگم واقعا مطمئن باشید. اما اگر میخواید با اطمینان بیشتر بذارید یک مقدار بیشتر بذارید مثلا 67 و مثلا 50 مثلا به این صورت. اوکی، پس حواستون، البته من اینجا باید میذاشتم حواسم نبود، 67000 اینجا 67 مثلا 0.50.
متوجه شدید؟ اینجام که دیگه مقدارتونه دیگه، هر مقداری که مد نظرتون هست. پس حواستون باشه دیگه، اگر مطمئنید قیمت برمیگرده، پرایس رو میتونید در حالت بای قیمت پایینتری بذارید نسبت به تریگر پرایس. اما اگر نه مطمئن نیستید، قیمت رو یه مقدار بالاتر از این مبلغ بذارید. پس حالت سل هم همینطور، اگر مطمئنین قیمت میاد بالا، تریگر پرایسی که اینجا میذاریم مثلا 66000، اگر مطمئن قیمت برمیگرده، یعنی اینجا قیمت اینجا شکسته برمیگرده، اگه برمیگرده میتونی قیمتی بالاتر از این بذاری، اوکی. اما اگر مطمئن نیستی باید یک مقدار قیمتی پایینتر بذاری مثلا 65950، اوکی، که ریخت تو قیمت بعدی. این در واقع قیمت فعال شدنشه، قیمت تریگره، قیمت فروشش اینجاست 65950 برای شما بفروشه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگه اینجوری هست لایک و کامنت یادتون نره. اگر نقطه نظری، مشکلی، سوالی دارید حتما تو کامنت ها برای من بنویسید. سعی میکنم که در کوتاه‌ترین زمان ممکن بهتون جواب بدم. نهایتا اگر کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستی، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال هر آنچه که شما نیاز داری تو این محیط یاد بگیری، از مفاهیم ساده تا ابزارهای ساده و حرفه‌ای مثل همین صرافی‌ها و کیف پول‌ها و همچنین راه‌های کلاهبرداری این فضا رو دوست داشتید یاد بگیرید که باید یاد بگیرید، چون نیازه که یاد بگیرید تو این محیط پیشرفت بکنید. پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال این بالا سمت راست براتون قرار میدم. تو قسمت دیسکریپشن هم برای شما توضیحات این پایین قرار میدم. امیدوارم که براتون مفید باشه. روز خوش، روزگارتون طلایی.